بالاخره از چه سنی باید آموزش زبان دوم رو شروع کنیم؟ چقدر حالا شنیدیم که میگن اگر که بچه‌ها رو از سن 3 یا 4 سالگی بفرستیم کلاس زبان، مغزشون مثل یک اسفنج عمل میکنه و همه چیز رو خیلی زود یاد میگیرن. اما از اون طرف خیلی‌ها معتقدن که باید آموزش زبان دوم از سن 7 سالگی به بالا شروع بشه، چون که آموزش زبان زیر این سن باعث اختلال یادگیری توی زبان مادری میشه. اما واقعیت چیه؟ آیا یک سن طلایی برای آموزش زبان وجود داره؟ یعنی مثلا اگه یک بزرگسال شروع به یادگیری بکنه هیچ وقت نمیتونه مثل یک نیتیو صحبت کنه؟ امروز میخوایم که بر اساس یکی از جامع ترین مقالات علمی بیایم به تمام این باورهای اشتباه و عامیانه پاسخ علمی بدیم. پس حتما همراهمون باشین، چون توی بخش 4 قراره که یکی از بزرگترین دغدغه‌های والدین رو جواب بدیم. برای اینکه بفهمیم مغزمون چطوری یاد میگیره، باید 2 سیستم اصلی یادگیری مغز رو با هم دیگه بررسی کنیم. یک، سیستم حافظه ربیعی. این سیستم مسئول یادگیری مطالب ساختاری، درونی و ناخودآگاه، مثل دوچرخه سواری، مثل راه رفتن یا حتی مثل رانندگی کردن که بعد از مدتی تبدیل به یک عادت ناخودآگاه برامون میشه. بچه‌های زیر سن 5 یا 6 سال یادگیریشون از این نوعه و از طریق مواجهه با محیط به صورت ناخودآگاه مطالب رو یاد میگیرن. 2، سیستم حافظه اظهاری. این حافظه مسئول حفظ کردن و یادگیری واژگان و قواعد و اینجور چیزا که این یادگیری آگاهانه با آشکار اتفاق میفته و از سن 7 سال به بالا یادگیری انسان بیشتر متکی بر اون حافظه اظهاری میشه. با بالا رفتن سن دسترسی ما به اون سیستم اتوماتیک ناخودآگاه کمتر میشه. یعنی بزرگسالها قابلیت این رو ندارن که مثل کودکان کاملا دیمی و ناخودآگاه بتونن قواعد، قوانین لهجه و واژگان رو جذب کنن. اما این اصلا به معنی ناتوانیشون نیست. اتفاقا بزرگسالان با استفاده از اون منطق و تحلیل قوی تری که دارن میتونن قواعد و قوانین رو خیلی سریعتر از بچه‌ها یاد بگیرن. اما مشکلش اینه که این یادگیری دیگه مثل زمان کودکی ناخودآگاه نیست، بلکه باید با تمرین آگاهانه و آشکار صورت بگیره. تو حوزه یادگیری برای زیر سن 7 سال و بالای سن 7 سال باید بین 2 مفهوم تفاوت قائل بشیم. یک، سرعت یادگیری. توی سن بالای 7 سال و بزرگسال سرعت یادگیری بالاتر. دلیلش هم اینه که اونها از حافظه تحلیلی قوی‌تر و مهارت‌های یادگیری بیشتری برخوردار هستن که کمکشون میکنه مطالب رو سریعتر یاد بگیرن. دلیلش هم اینه که اونها از مهارت‌های شناختی کاملتر، حافظه اظهاری قوی‌تر و توانایی تحلیل بالاتری برخوردارن. 2، دستاورد نهایی. برخلاف مورد اول که گفت، بچه‌هایی که از سن پایین‌تر شروع به یادگیری میکنن در طولانی مدت، در صورتی که در معرض ورودی کافی و مناسب قرار بگیرن، احتمال اینکه در تلفظ، واژگان و ساختار زبان دومشون کاملا نیتیو بشن از بزرگسالها خیلی بیشتر. اما این به معنی این نیست که بزرگسالان هیچ وقت نمیتونن مثل یک نیتیو اسپیکر صحبت، بلکه اونها از راه‌های جبرانی استفاده میکنن، مثل حافظه فعال قوی‌تر، تمرین‌های بیشتر و تکنیک‌های یادگیری. آیا صرفاً فرستادن بچه‌ها به کلاس زبان از سن پایین ضامن موفقیتشون هست؟ پاسخ علمی نه محکم و قاطع. توی مقاله تاکید شده که فاکتور سن به تنهایی معجزه نمی‌کنه، بلکه اون ورودی غنی و متراکم هست که اصل و تعیین کننده است. روشی که توی مدارس و اکثر آموزشگاه‌ها داره اجرا میشه روش قطره چکانیه، یعنی که زبان آموز در طول هفته 1-2 ساعت 3 ساعت با اون محتوای آموزشی تعامل داره و به غیر از اون دیگه هیچ ورودی دریافت نمیکنه. این روش آموزش هیچ تضمینی براش وجود نداره که در آینده فرد بتونه به یک سطح قابل قبولی از زبان انگلیسی برسه. برای همین هم در خلال کلاس‌های آموزشی من به مادرها حتما تاکید می‌کردم که از اپ‌های آموزشی، سایت‌ها، کتاب‌ها، پادکست، فیلم، موسیقی، از هر چیزی که در دسترسشون هست حتما استفاده کنن که اون تعامل مداوم با زبان انگلیسی برای بچه‌ها حفظ بشه. اینجا مهمترین بخش ویدیوه که می‌خوایم در مورد ترس والدین از اختلاط زبانی صحبت بکنیم
که خیلی از این ترس‌ها هم توسط معلمین ابتدایی به والدین منتقل میشه. ترس اول و باور اشتباه اول اینه که از چپ به راست نوشتن و از راست به چپ نوشتن بچه رو گیج میکنه، اما کاملا خلاف اون ثابت شده. توی علم عصب شناسی به این میگن دو خط نویسی، یعنی که کودک همزمان یاد بگیره از چپ به راست و از راست به چپ بنویسه. این نه تنها موجب نارساخوانی و گیجی فرزندتون نمیشه، بلکه کنترل حرکتی فضایی و عملکرد اجرایی مغز رو بهبود میبخشه. و متاسفانه این ضعف ساختار آموزشی ما هست که معلمین خیلی تاکید میکنن به والدین که بچه‌ها رو کلاس‌های مختلف نبرند و این باعث میشه که بچه‌های ما تک‌بعدی بشن بدون اینکه مهارت‌های تفکر نقاد، حل مسئله و ده‌ها مهارت دیگر رو داشته باشن. و اینجور داره تصور میشه که مطالب منسوخی که توی آموزش ما هست برای رشد و شکوفایی بچه‌ها کافیه، که اینطور نیست. ترس و باور اشتباه دوم اینه که ترکیب کلمات فارسی و انگلیسی در کنار هم دیگه نشون دهنده اختلال و آسیبه، در صورتی که پدیده کدگردانی یا آمیزش زبانی یک روند کاملا طبیعیه و نشون میده که روند دو زبانه شدن کودک کاملا صحیح و سالم. نه اینکه بگیم به زبان مادری کودک آسیب وارد شده یا اون کودک دچار اختلاله، بلکه در لحظه کودک از کلمه استفاده میکنه که در حافظه فعالش پررنگ‌تر. کودکی رو تصور کنین که به طور متناوب و روزانه با محتوای انگلیسی سر و کار داره. این به این معنی نیست که اگه کودک به جای اشکال هندسی دایره، مثلث و مستطیل از سرکل، رکتانگل و تراینگل استفاده کرد یعنی که زبان مادریش دچار اختلال شده، بلکه به خاطر اینه که کودک چون با این محتوا به طور مستمر در ارتباط بوده، الان این واژه‌ها توی حافظه فعالش پررنگ‌ترن. ترس و باور اشتباه سوم اینه که یادگیری زبان دوم باعث آسیب به سوادآموزی زبان مادری میشه. طبق نظریه متقابل مهارت‌های زیربنایی سوادآموزی از یک زبان به زبان دیگه منتقل میشه. پس این موضوع نه تنها باعث آسیب نمیشه، بلکه مهارت‌های زبانی کودک رو افزایش میده. اگر که ما دو زبانگی افزایشی داشته باشیم، یعنی اینکه کودک در معرض محتوای مناسب و غنی قرار بگیره، باعث میشه که هم زبان مادری و هم زبان دومش تقویت بشه. اما برعکس اون، اگر که دو زبانگی کاهشی داشته باشیم، یعنی اینکه محتوای زبان دوم بیش از اندازه زیاد بوده و باعث شده که مهارت‌های زبان مادری تحلیل بره. پس حواسمون حتما به این موضوع هم باشه. دو تا عامل آخری که توی روند آموزش زبان دوم تاثیرگذارن، یکیش فیلتر عاطفی و دو صلاحیت معلمان. انگیزه و فیلتر عاطفی یعنی اینکه رضایت بچه‌ها از آموزششون کاملا لحظه‌ای و وابسته به شرایطه. اگر که محیط استرس‌زا باشه، یک فیلتر عاطفی و یک مقاومتی ایجاد میشه که کودکان رو کاملا در برابر اون مقاوم میکنه و یادگیری به طور کامل متوقف میشه. پس خیلی مهمه که کلاس‌های کودکان مبتنی بر بازی، داستان، مکالمه و فعالیت‌های معنادار و پاداش برگزار بشه. در مورد صلاحیت معلمان باید بگیم که پیدا کردن معلمی که هم به اصول پداگوژی و آموزش زبان مسلط باشه و هم اصول روانشناسی کودک رو پیاده بکنه داخل کلاس‌هاش خیلی سخته. پس جدا از اون ارتباط مداوم با محتوای آموزشی، انگیزش و فیلتر عاطفی، حتما به معلمی هم که برای بچه‌ها انتخاب می‌کنید توجه کافی رو داشته باشید. و چون پیدا کردن همچین پکیج یکم هم سخت هست، هم هزینه بر هست، حتما کانال منو داشته باشین تا بهتون ابزارهای آموزشی متناسب با هر سن رو معرفی کنم. اگه بخوایم همه چیز رو توی چند تا جمله خلاصه بکنیم، نتیجهش این میشه که 1. سن پایین شرط نیست. ورودی اصلی قوی و متراکمی که اصل و شرط اولیه است. 2. بزرگسالان سریعتر یاد میگیرن، اما کودکان در بلند مدت به تلفظ و ساختار ناخودآگاه بهتری دست پیدا میکنن. 3. دو زبانگی زود هنگام هیچ آسیبی به هوش و سواد زبان مادری وارد نمیکنه، بلکه انعطاف پذیری مغز رو هم تقویت میکنه. 4. روش‌های قدر چکانی رو کنار بگذارین و محیط‌های تعاملی پرحجم ایجاد کنین.
امیدوارم که این ویدیو دید بهتر و علمی تری رو نسبت به سن شروع یادگیری زبان برای شما ایجاد کرده باشه. اگر که خوشتون اومد حتما لایک کنین و برای دوستاتون هم ارسال کنین. اگه هم که نظری داشتین خوشحال میشم برام کامنت کنین. تو ویدیوی بعدی میبینمتون.